همه درباره چیزایی حرف میزنن که مهاجرت از ما گرفت، اما کمتر کسی از چیزایی میگه که به ما اضافه شد. از قدرتی که نمیدونستیم تومون وجود داره، از روزایی که فکر میکردیم دیگه ادامه دادن ممکن نیست ولی ادامه دادیم، از شبایی که دلتنگ بودیم، خسته بودیم، ناامید بودیم، اما باز فرداش بلند شدیم و از نو ساختیم. از اینکه با سرسخت ترین ورژن خودمون آشنا شدیم. به نظر من مهاجرت عوض کردن کشور نیست. مهاجرت یعنی از نو ساختن خودت صدها بار. یعنی یاد بگیری بدون خانواده، بدون امنیت همیشگی، بدون آدم‌هایی که سالها کنارت بودن دووم بیاری و مسیرتو پیدا کنی. برای خیلی از ما ایرانی‌ها مهاجرت دیگه فقط یه انتخاب نیست. گاهی تنها راه نفس کشیدنه، راه ساختن آینده‌ای که همیشه آرزوشو داشتیم، راه زندگی تو کشوری که جون آدم‌ها براش مهمه. این که بتونی آزاد زندگی کنی، به دور از حاشیه. حالا هر کسی با یه داستان مخصوص خودش مهاجرت کرده، اما من فکر نمی‌کنم هیچ مهاجری واقعاً بتونه کاملاً از وطنش دل بکنه. یه بخشی از وجود آدم همیشه همونجا میمونه. ولی بعد از تمام سختی‌ها چیزی که حال آدمو بهتر میکنه اینه که کم کم تو کشور جدید جا بیفته، آدم‌های خودشو پیدا کنه و مهمتر از همه برای خودش زندگی بسازه. کار خوب، رشد، درآمد بهتر و آرامش، همه اینا مهمن، اما تفاوت آدم‌هایی که بهش میرسن با بقیه فقط توی داشتن آرزو نیست، توی برنامه ریزیه، توی هدف داشتنه، توی استمراره. یعنی شب‌هایی که بقیه خوابن ولی تو هنوز داری یاد میگیری، تحقیق میکنی و تلاش میکنی. به نظر من خوشحال‌ترین مهاجرا اونایی هستن که تونستن بعد از تمام این همه سختی برای خودشون زندگی واقعی بسازن و بعد از مهاجرت فرصت برای همه هست و این بار همه چیز بستگی به خودت داره. من اینجا تا داستان خودم باهاتون به اشتراک بذارم، اینکه توی این مدت تو کشور جدید چه مسیری رو گذروندم، چه اشتباهاتی کردم، چی یاد گرفتم و امروز کجا وایسادم. همون چیزایی که خیلی دوست داشتم یکی اول مهاجرت بهم میگفت. این شما و این روایت من. سلام، چطورین؟ به ویدیوی من خیلی خوش اومدین. یه ویدیو خیلی مهم داریم. خیلی درخواست کرده بودین، واقعا از هر جای دنیا که هستین، بچه‌ای که مهاجرت کردن، خیلی، حالا نه استرالیا فقط، خیلی نوشته بودین که کجا کار میکنین. من خب توی اینستاگرام هی استوری میذارم، از محل کار جدیدم پرسیده بودین کجاست. توی آفیس کار میکنم، کارمو خیلی دوست دارم. بعد بهتون بگم بعد از 1 سال و نیمی که وارد استرالیا شدم، اولین شغلی که خیلی دوستش دارم، توش خیلی راحتم و واقعا بعد از این همه تلاشی که کردم و راههایی که رفتم، بالاخره نتیجه خوب گرفتم و گفتم که چرا نیام اینو به شما بگم. اول از همه بهتون بگم، مثل تمام ویدیوهای دیگه که براتون میسازیم من و پدرام، از زندگی روزمره، از زندگی ما اینجا، هر چیزی که اتفاق میفته، همه چیز، زندگیمون، شغلمون، کارمون، ماشین میخریم، خونه عوض میکنیم، خرید سوپرمارکت میریم، همه چیزمون رو با بچه‌هایی که مهاجرن و اومدن کشورهای دیگه به اشتراک میذاریم و این دلیل بر این نمیشه که هر چیزی که من میگم درسته، من خیلی مشاور کسب و کارم یا من کارم خیلی درسته. ممکنه کسی دیگه بیاد تو استرالیا یا هر کشور دیگه هزاران بار از ما موفق تر باشه، اصلا شاید ما اسم موفق نشه رو ما گذاشت. برای همین دارم بهتون میگم هر ویدئویی که از ما دیدین، حتی همین ویدیو، سعی کنید که استفاده کنید، اون چیزی که به درتون میخوره رو بردارید، اون چیزی که به درتون نمیخوره بذارید کنار و اینجوری فکر نکنید که من الان متخصصم یا روش من برای تو کار میکنه یا مثلا چیزی که من میگم خیلی درسته. ولی چیزی که من رفتم جلو، به شخص من ازش راضیم و خیلی راجبش تحقیق کردم، خیلی بهش رسیدم و گفتم که بهتون بگم. مثل همه چیزای دیگه ایشالله که استفاده کنید. بچه‌هایی که اومدن مهاجرت کردن، من میدونم خیلی ها هستن سالی مثلا 4-5 سال اومدن، ما الان 1 سال و نیم اومدیم و من فکر میکنم تو این تایم کوتاه هم من هم پدرام با توجه به درس ها، استفاده از صحبت های دیگران، مشاوره گرفتن از برادراش که اینجا هستن یا دوستامون که پیدا کردیم یا سر کاری که رفتیم از همکارامون اطلاعات کسب کردیم. من فکر میکنم که اطلاعات قدرت آدمه. هرچی بیشتر بدونی خیلی بیشتر میتونی موفق تر بشی. یعنی به نظر من آدم باید همش بعد از مهاجرت که دیگه خیلی همه چی جدیده، هرچی بیشتر بدونی. حتی دیدن اینجور ویدیوها برای کسایی که ایرانن و میخوان مهاجرت کنن به کشورهای دیگه هم حتی کمکشون میکنه. میدونن اگه رفتن با چه چیزایی ممکنه مقابل بشن، چه چیزایی باید براش آماده باشن. پس این ویدیو تمام تجربیات ما تقدیم به شما، امیدوارم که به دردتون بخوره.
اول از همه بهتون بگم که ممنون میشم که این ویدیو رو لایک بکنید. همچنان که دارین ویدیو رو میبینید، اگر با تلویزیون هم میبینید میتونید توی کنترلتون بیاید اون پایین علامت لایک و اینجوری لایک کنید ما رو، برای ما کامنت بذارین. حتما خیلی به ما انرژی و انگیزه میدین، باعث میشین ویدیوهای بیشتری براتون بسازیم، واقعا باعث میشه ویدیوهای بیشتری بسازیم. و اگر هم فکر کردین مفیده، کانال ما رو به دوستاتون معرفی کنین. من الان توی یک آفیس کار میکنم. با توجه به اینکه همه پرسیده بودین، خیلی جالبه که براتون سواله. یوتیوبی که الان دارین میبینین شغل دوم من و پدرامه، یعنی ما فیلم برداری میکنیم، عکاسی میکنیم، برای کانال یوتیوبمون ویدیو میسازیم و از یوتیوب به عنوان یک شغل که شما همراه مایین درآمد داریم. این به کنار، ولی من ترجیح دادم بعد از مهاجرت برای بودن توی جامعه، برای کار کردن، برای تقویت کردن زبانم و اگر در آینده بچه‌ای خواستم داشته باشم توی این کشور، از زبانش جا نمونم، از فرهنگ جا نمونم و تنها نمونم توی خونه که دق کنم، برم سر کار. حالا کاری که من الان دارم انجام میدم اسمش ادمینه. توی ایران ادمین مثلا میشه منشی، یا مثلا من نمیدونم یک کارمند قسمت اداری، یعنی تمام کسایی که توی اداره برق، آب، گاز کار میکنن ادمین اون شرکتن. حالا بعضیا سینیورن، سابقهشون بیشتره، بعضیا تازه اومدن، بعضیا منیجرن و این داستانا. ادمین توی استرالیا یه شغلیه که هر کسی که پاورپوینت و اکسل و گوگل میت و یه سری اپلیکیشن ها و برنامه های بیسیک، کار با لپتاپ و نمیدونم تایپ کردن و ویندوز کامپیوتر رو بلد باشه و یک انسانی که یه ذره کار با کامپیوتر و موس و فلان اینا رو بلد باشه میتونه کار ادمین انجام بده. و تمام آدم ها میتونن برن ورد رو یاد بگیرن، اکسل رو یاد بگیرن با دیدنه. قبلا باید پول میدادی، دوره میرفتی، مدرک میگرفتی، ولی اینجا برای ادمین شدن کسی از شما مدرک نمیخواد ببری سر مسابقه بگی من این مدرک رو دارم. میری میگی آقا من ورد بلدم، با کامپیوتر کار کردم، با این اپلیکیشن ها رو بلدم که من همه اینها رو توی یوتیوب آموزش دیدم یا حتی به انگلیسی سرچ کردم. من اگر بخوام ادمین بشم، ادمین بازم بهتون میگم مثلا اداره بیمه اینجا ادمین داره، مثلا بیمارستان ها ادمین دارن، کلینیک های زیبایی ادمین دارن، یا مثلا کسی که توی رسپشن یه جایی میشینه. هر کسی که فکر میکنم دیگه فهمیدین، بیشتر توضیح ندم. اینجور آدما هم ایمیل زدن، جواب تلفن دادن، هماهنگی های داخلی، خیلی وقتا با رئیس شرکت مستقیم در ارتباطی، مثلا بهت یه سری کارا میده، اون تسکایی که بهت میده رو انجام میدی. و این به طور کلی اینجوریه که هر کسی میتونه ادمین بشه. حالا بهتون میگم همینایی که بهتون گفتم میخواد و یه مقدار اعتماد به نفس، یه مقدار این که بتونی خودت پرزنت کنی. برای ما که زبون دوممون انگلیسی حرف زدن، انگلیسی حرف زدن خیلی خوب، چون مسابقه است کار پیدا کردن. برای همین خیلی مهمه که شما از روز اول توی جامعه اینجا قرار بگیرین و انگلیسی صحبت کنین. توی ایران شاید مثلا ادمین منشی حساب بشه یا درآمدش خیلی کم باشه، یا مثلا یه آدمی باشه که مثلا منشی شرکته، یا مثلا نسبت به کسای دیگه ای توی شرکت درآمدش خیلی پایین تر باشه. اما اینجا واقعا میشه کارمند اداری یا کارشناس یه بخشی، در واقع ادمینه. و تمام شرکت ها هم باز بهتون میگم ادمین میخواد. من چرا این کار رو انجام میدم؟ برای شروع رفتن توی آفیسه، توی شرکت هاست. میتونی بعداً بری یه دوره کوچولو بخونی، مثلا بری پروژکت منیجر بشی، یا مثلا بری اچ آر بخونی، یا مثلا بری بالاتر از ادمینی شروع کنی توی شرکت خودت. سال بعد یه موقعیتی خالی شه، همونطور که تو اونجایی اون موقعیت رو بهت آفر بدن. خیلی شرکت ها با خیلی که من صحبت میکنم به عنوان ادمین وارد شرکت میشن، 3-4 سال بعد یهو مثلا مدیر اون بخشیان، 4 تا ادمین جدید زیر دستشونه. پس توش بالا رفتن خیلی اتفاق میفته و راحت از نظر من بهتون قول میدم و کاری که خودم کردم، راحت ترین لول وارد شدن به یه شرکته، فقط اگر خوب انگلیسی حرف بزنید. حالا شما 4-5 سال اومدید اینجا، خیلی از بچه‌ها، خیلی از مهاجرا اگر توی ایران نمیدونم، من یه دوستی دارم آژانس هواپیمایی کار میکرده، مثلا پرواز بوک میکرده و خیلی کارا میکرده. خب آژانس هواپیمایی، کارمند آژانس باشه، خب خیلی چیزا بلدی. ولی وقتی اومده اینجا
مثلا بهش گفته بودم برو آرایشگری یاد بگیر، مثلا موژه کار میکنه یا مثلا کار ناخن میکنه و اینا. شما میرید تو کار مثلا آرایشگاه یا ناخن یا مثلا میرید توی فروشگاه فروشنده میشید، همونطور که من خودم فروشندگی همینجا انجام دادم، توی مغازه ها کار کردم برای تقویت کردن زبانم. اینجوری نبوده که بلند مدت بهش فکر بکنم، ولی تمام ذهنم اون تایمی که این کارو میکردم این بود که خب مثلا من باید وارد یه آفیس بشم، حالا من باید یه مدرک بگیرم. از اونجایی که من کلا توی زندگیم دنبال پیشرفت کردنم، فکر میکنم همه آدما اینطوری باشن. یه نفر بر من نوشت، مثلا من اومدم استوری گذاشتم که مثلا بچه من کارم عوض کردم، نوشته بود که خسته نشدی اینقدر کارت عوض کردی، چقدر استرس تحمل میکنی، چه حوصله‌ای داری. ببین استرس رو تحمل میکنی، مصاحبه میری، وارد شرکت جدید میشی، کار جدید رو یاد میگیری، ولی بهتون قول میدم که میارزه. وقتی شما میدونید که میارزه، وقتی میدونید که میرید بالاتر و بالا رفتن بعد از مهاجرت، مخصوصا من در مورد اینجا بهتون میگم، فقط با تغییر شغل اتفاق میفته. یعنی شما توی پوزیشنی هستین، قشنگ ابزرو میکنید، همه چی رو نگاه میکنید، میبینید که خب مثلا یه لول بهتر براتون هست، آیا تو اون شرکت شما بالاتر میرید، اگه یه مدرکی بگیرید همزمان با کار کردن آیا شغلتون تغییر میکنه، لولتون تغییر میکنه. اگه جای خوبی برای شما نیست برای رشدتون، میرید شرکت دیگه. مثلا اینجا ادمین داریم $50,000 در سال میگیره، ادمین داریم 60,000 تا میگیره، ادمین داریم 100,000 تا میگیره. خب شرکت‌های بزرگتر، درآمد بالاتر، حقوق بهتری هم میدن. ممکنه ادمین یه شرکت خیلی معمولی بشین، بعد برین ادمین شرکت خیلی بهتر بشین. من میخوام بهتون بگم که توی ادمینی که من دارم انجام میدم، خیلی رو راستی بهتون بگم، شاخ قول نمیشکنم من نوعی. من بهتون قول میدم هر کسی میتونه انجام بده. بچه‌هایی که حالا کار فروشندگی انجام میدن، اومدن بعد از مهاجرت واقعا واموندن، فکر میکنن که وای کاش شغل فول تایم داشتم، کاش تو آفیس کار میکردم، چیکار کنم چیکار نکنم. اپلیکیشن های کاریابی رو باز کنید، سیک و ایندید، یا مثلا لینکدین هم مثل که میتونی بری تو شغل پیدا کنی، ولی من انجام ندادم، تجربه ندارم، راجعش صحبتی نمیکنم. توی سیک و ایندید بزنید ادمین و توی شهری که هستین لوکیشن انتخاب کنید، براتون ادمین، شغلای ادمین رو میاره. یه رزومه ادمین من دارم که خب اینم از هوش مصنوعی چت جی پی تی پرسیدم، راهنماییم کرد، گفت ادمین باید اینا رو بدونه. من اینا رو که یه بخشش واقعا میدونستم، چون توی تجربه کار کردن تو آفیس رو دارم، میدونستم که مثلا چی باید باشه چی نباشه. یه سری چیزا رو نمیدونستم، واقعا اکسل واقعا از ذهنم رفته بود. رفتم اکسل رو یه نگاهی کردم. اینجا با گوگل میت خیلی کار میکنن، همه کاراشون توی گوگل میت، قراراشون و این داستانا. گوگل میت رو نگاه کردم، با ویندوز جدید آشنا شدم، با ورد، آپشن‌های جدید اپلیکیشن، چون بعد مثلا ایمیل بزنی فلان و اینا، مثلا متن تو آماده کنی، با هوش مصنوعی خیلی باید کار کنی، باید با ای آی بهش متن بدی، جواب بده، ایمیل بزنی و این داستانا. همه اینا رو واقعا تو 2-3 هفته یاد گرفتم. و اینم بهتون بگم، من رفتم اینا رو گشتم و یاد گرفتم و خیلی چیزایی که یاد گرفتم توی آفیسی که الان کار میکنم اصلا به دردم نمیخوره. من فقط خواستم دست پر برم برای مصاحبه. ولی وارد کاری که شدم، از روز اول نشستن کنار من توی اون آفیسی که الان هستم، قدم به قدم هر کاری که از کامپیوتر روشن کردن تا وظایف روزانه من تو اون شرکت ها رو به من گفتن. من نوت برداشتم، خب این کارو میکنم، این کارو میکنم، این کارو میکنم و 2 هفته فقط یاد گرفتم و الان بعد از 2 ماه همه چی رو بلدم، عاشق آفیسمونم، با همکارام دوست شدم. حالا پلنم اینه که خب مثلا تو این آفیسم تجربه ها، فقط کافیه توی استرالیا وارد آفیس بشین، وارد کار ادمینی بشین، کار توی شرکت ها رو یاد بگیرین، رفتار اداری رو یاد بگیرین. اصلا نترسین، من بهتون قول میدم میتونید انجام بدین. حتی اگر فروشنده بودین، حتی اگر توی آرایشگاه کار میکردین، حتی اگر یه خانمی بودین که توی خونه بودین، یا مثلا یه آقایی که دانشجوین یا اومدین اینجا نمیدونید چی کار کنید، پیش پا افتاد و اونا از شما توی مصاحبه ادمینی توقع خیلی عجیب غریبی ندارن. باید بهتون این خبر خوب بدم که کلا توی استرالیا وقتی میری مصاحبه سوال پیچ، مگر اینکه مثلا قراره یه پوزیشن خیلی بالا بهت بدن، مثلا قراره منیجر بشی با حقوق خیلی بالا، سوال عجیب غریب از تو نمیپرسن، نمیگن مدرکت چیه، نگاه میکنن که آیا به تو میتونن اعتماد کنن، آیا میتونن به تو یه پوزیشنی تو اون شرکت بدن، چقدر آدمی هستی که اعتماد به نفس داری، چقدر میتونی تو اون شرکت به دردشون بخوری. و تمام اینها برای من به نوعی
بعد از رفتن 6 ماه تا 1 سال مصاحبه بود. یعنی من نزدیک 20 تا رد شدم تا 21می رو قبول شدم. همه چیز بعد از مهاجرت تجربه است. یعنی شما میگم من خیلی مصاحبه رفتم. وقتی که برای شغل اقدام میکنی شماره‌تو میذاری، اولین قدم اینه که توی اینجا با تماس میگیرن. با تماس میگیره میگه خب مثلا تو برای این شغل اقدام کردی، آیا اوکی، هنوزم میخوای بیای، یه ذره در مورد خودت بگو. خودتو معرفی میکنی. بار اول ممبر میکنی، بار دوم نمیفهمی پشت تلفن داره به چی میگه، بار سوم نمیفهمی چه سوالی میگه، بار چهارم یه جمله میگی، بار پنجم پشت تلفن 2 تا جمله میگی، بار ششم راحت تر میشی، کاملا بهتر میشه و بعد از اینکه تلفنی رو پاس میکنی میری مرحله بعد دعوتت میکنه حضوری. بعد از 6 تا تلفن که مثلا ممکنه برای یه نفر 16 تا باشه، برای یه نفر 60 تا باشه، ولی بالاخره میشه. و اونم باز میگم به سطح زبانتون بستگی داره. باید رو زبانتون خیلی کار بکنید. بعد که دعوت میشین به مصاحبه حضوری، بار اول دست پاتون میلرزه، بار دوم تا پشت در اتاق مصاحبه دارین میخونید، الان اینو پرسید اونو میگم، الان اونو پرسید اونو میگم، بار سوم داره ازت سوال میکنه منمن میکنی، بار چهارم میدونی همش تجربه است. از رفتن و رد شدن نترسین. انقدر من و پدرام که فکر میکردیم زبانمون خوبه، خیلی چیزا بلدیم، آماده کار پیدا کردن تو این کشوریم، بهترین چیزا رو بهمون میدن، انقدر مصاحبه رد شدیم که خودمون، یعنی مثلا من یه وقتا میگم چرا مثلا من الان اون رزومه، اون چیزایی که توی جاب دیسکریپشنت بوده که من دارم، مثلا نوشته اینو میخوام، اینو میخوام، اینو میخوام، خب من اینا رو که بلد بودم، همه اینا رو هم که تو رزومم نوشته بودم، چرا منو رد کردی؟ میدونی چی میگم؟ ولی یادتون باشه تقاضا خیلی بالاست و باید اون کسی که با شما مصاحبه میکنه جلوی شما نشسته با شما حال کنه. چیزی که مدیر الان من که تو شرکتیم به من گفتم مثلا من از ایران، من اصلا نگفتم، اصلا سوال اول میتونی نگی از کجایی و اونا هم نمیپرسن از کجایی، گفت از خودت بگو. گفتم من فلانی ام، تجربه کار تو آفیس دارم، اینو بلدم، با کامپیوتر کار میکنم، میتونم ایمیل رو جواب بدم، میتونم تلفن رو جواب بدم، دوست دارم که کار تیمی انجام بدم. یه خورده خودتو معرفی میکنی. دید من لهجه دارم، سوال دوم گفت از کجایی؟ گفتم از ایران. گفت چقدر خوب، ما تو شرکتمون خارجی زیاد داریم و من از داشتن کارمندایی که از کشورهای دیگه هم لذت میبرم. من حس کردم مدیرم توی شرکتمون چند تا خارجی داشتیم که خوب کار کردن، با خارجی‌ها راحت، دوستشون داره. منو برای این گرفت که من استرالیایی نیستم و من یه خارجی ام و فکر کرد که ما مهاجرا خیلی پشتکار داریم برای کار. فکر کرد که مثلا خب این اومده کار کنه، این اومده بسازه، این به درد من میخوره، این آدمی نیست که فردا بگه آی من 2 ساعت دیر میام سرم درد میکنه، آی امروز من مرخصی میخوام، یه هفته حالم خوب نیست. و اینا این ناز و اشوار رو نمیخوان. اینا کسی رو میخوان که آن تایم بیاد بره و کاری که من واقعا دارم میکنم. من سعی میکنم سوتی کم بدم، سعی میکنم که اشتباهاتمو، فکر میکنم که باید مؤدب باشم، فکر میکنم باید آن تایم باشم و همه اینا رو دارم تو ماهای اول تو اون شرکت خودمو جا میندازم که اگر 2 روز دیگه ای خواستن یه پوزیشنی به من بدن بگن خب این رزومش خوب بوده. پس دوباره بهتون میگم اگر که وارد شدین توی استرالیا، هر شغلی که بهتون دادن برین. من حاضرم زمینم طی بزنم، فقط تو جامعه باشم، فقط زبان یاد بگیرم، فقط حرف بزنم. زبانتون رو تقویت کنید، دنبال پیشرفت باشین. مثلا من خودم بدون اینکه نگاه کنم این ادمینی که دارم براش اقدام میکنم کجاست، روزی 20 تا شغل ادمین رو فقط رزومه‌مو آپلود میکردم، نه اسم شرکت رو نگاه میکردم نه چیزی، فقط رزومه‌مو میفرستادم که اونا به من زنگ بزنن، تجربه کسب کنم. انقدر رزومتون رو بفرستین، بذارید هی باهاتون تماس بگیرن، بذارید هی برید مصاحبه، هی برید مصاحبه، تمرین کنید، تجربه کسب کنید و بدونید که یکی از اونا رو بالاخره میگیرید. توی یوتیوب بهترین کسی که کمکتون میکنه برای اینکه سوال و جوابا رو بدونید، توی یوتیوب بنویسید که how to مثلا attend to admin interview، چطوری برم برای ادمینی حاضر بشم، ادمینا چه چیزایی رو باید بدونن. به انگلیسی سرچ کنید، ویدیو میاد، ویدیو رو نگاه کنید و بنویسید ادمین بعد اینو بدونه، اونو بدونه، اونو بدونه. بعد بهتون میگه رفتید مصاحبه این جمله رو بگید، یه پاراگراف براتون میاره. کلی کانالای تو یوتیوب هستن که دارن آموزش میدن. یوتیوب نشد از چت جی پی تی بپرسید من مصاحبه دارم فردا برای این شغل چی بگم، کامل بهت میگه. شغلت اینه، تو این شغل اینا رو ازت میپرسن، تو اینا رو بگو.
به راحتی میتونید سوال جوابا رو پیدا کنید و همونا رو برید بگید و دقیقاً همون سوالا رو میپرسن. چون رئیست که میخواد بیاد از تو سوال کنه شب قبل از چت جی پی تی پرسیده خب من میخوام کارمند جدید بگیرم ازش چی بپرسم، تو هم که میدونی اون داره چی میپرسه، پس آماده ای دیگه. بازم بهتون میگم خیلی تا این نکته توجه بکنید، توی استرالیا مدرک محور نیستن، باید در شما اون سر وقت تو مصاحبه حاضر شدن خیلی مهمه. 10 دقیقه ما الان خودمون تو شرکت وقتی من الان هستم دارن نیروی جدید میگیرن، من میبینم طرف 10 دقیقه بعد مصاحبه میاد و رئیس من که من دارم باهاش کار میکنم داره نیروی جدید میگیره، میاد از پنجره نگاه میکنه میگه نیومد، ما امروز مصاحبه داشتیم 10 دقیقه دیر کرده. یعنی چی؟ این الان برای مصاحبه دیر اومده، برای کار میخواد چیکار کنه. به موقع برسید، بسیار خوش‌تیپ باشید. کلاً من بهترین لباسامو سر کار میپوشم، چون تأثیری که شما توی شرکت میذارید اینجوری نیست که من گشنم برای 2000 پول اومدم سر کار. شما میفهمونید که من یه آدم خیلی خوش‌تیپم، خیلی با کلاسم، میام سر کار که آدم به حتی اگر یه پوزیشن بهتری هم باشه به شمایی که لباس خوب میپوشی به قرآن میدم. باور کنید من این دارم بهتون راست میگم. خوش لباس باشید، چون ظاهر شما نشون میده که چقدر میشه به شما اعتماد کرد، چقدر شما اهمیت میدین به چیزی که پوشیدین. همیشه توی مصاحبه ها مخصوصا خیلی خوش لباس تر باشید، خیلی مثبت باشین، لبخند یادتون نره و همیشه 2 تا چیزو بگید توی مصاحبه های خارج از ایران. من کویک لرنرم، یعنی اگر چیزی هم نباشه که باشه که بلد نباشم، هپی ام که کویک لرنرم، سریع یاد میگیرم. یه چیز دیگه هم بگید که attention to detail دارم، چون تو شرکت ها میخوان که تو توجهت سر کار باشه، حواس پرت نباشی. مثلا بگو که I'm quick learner, I have a good attention to the details، یعنی مثلا من حواسم به همه چی هست، آدم حواس جمعیم، نمیدونم پازیتیوم، تیم ورک رو دوست دارم. همه اینا رو بگی بیای سر کار. اگه پروسه یادگیری کار جدید که هر شرکتی کار مخصوص خودشو داره، نرم افزار داخلی خودشو داره، اینجوریه که بهتون یاد میدن. حالا یک نفر یه هفته‌ای یاد میگیره، یه نفر یه ماهه یاد میگیره. توی شرکت کسی بوده که مثلا از من زودتر یاد گرفته، خب سنش کمتر بوده، زبون اصلیش بوده، میگفتن خیلی مثلا زود. یه دختره اومده با خیلی زود یاد گرفته، هر چی بهش گفتیم فرداش انجام داده. مثلا من توی یه هفته کار یاد گرفتم، یه خانم هم از سنش 50 و خورده ای ساله اومده الان مثلا کنار ما میشینه، واقعا هر چی باید بهش 10 بار بگن و اصلا عصبی شدن دیگه، ولی بازم شغلشو داره، بازم اونجا نشسته و داره کارشو میکنه. و اینجا شما رو قضاوت نمیکنن که وای این زبونش فرق میکنه، این چقدر خنگه. همه رو بهتون یاد میدن. مهم اینه که بخواید یاد بگیرین، بخواید انجام بدین. و نکته بعدی اینه که شما وقتی میخوایم برید یه مصاحبه‌ای، من اینجوریم که برای همه شغل‌ها اقدام میکنم. روزی 20 تا رزومه میفرستم که یه نفر بهم زنگ بزنه و وقتی زنگ میزنم واقعا انقدر برای شغلای مختلف اقدام کردم نمیدونم از کجاست و مثلا 2 بار میپرسم مثلا ببخشید از کجا زنگ میزنی، میگی مثلا من شرکت فلانم و مثلا کار نمیدونم از کلینیک فلان با تماس میگیرم و نمیدونم یکی دیگه میگه مثلا من از بیمارستان تماس میگیرم، یکی میگه من از شرکت بیمه تماس میگیرم. دیگه متوجه میشی که خب ادمین جاب هم یه کار معلومه دیگه، برای پوزیشن ادمینه. بهش میگی که مثلا میگه میخوای به مصاحبه، میگی آره، میگه مثلا فلان روز میای، میگی آره اگه دعوت بشی. بعد بهت ایمیل میده، ایمیل که میده میری میبینی چه شرکتیه، کجاست. برید وبسایت شرکت رو چک کنید، در مورد شرکت بخونید، حتی رئیس شرکت رو پیدا کنید، اسم رئیس شرکت رو بدونید. یا مثلا تو مصاحبه میگه مثلا جان میخواد که یه آدم فلان بگیره، مثلا تو میدونی جان رئیسه، یا مثلا یه وقتایی خود همون جان میاد باهاتون مصاحبه میکنه. پس یه ایده راجع به شرکت داشته باشین که خیلی از خود شرکت سوال میکنن در مورد ما چی میدونی، چرا میخوای به شرکت ما وارد شی، چه چیزی برای شرکت ما میاری اضافه میکنی، هدف ما چیه، ارزش ما، ولیو ما مثلا چیه و اینا رو هم خوبه که بدونید. اگر توی استرالیا میخواید بیاید هستید یا هر کشور دیگه ای هستید، اگر فکر میکنید اعتماد به نفستون کمتره، زبانتون ضعیفتره، نیاز دارین به زبانتون روش کار کنید، هنوز آمادگی تو شرکت رفتن
ندارید ایرادی نداره، به خودتون فشار نگیرید. بگید که من تا 6 ماه دیگه سعی میکنم اعتماد به نفسم رو جمع جور کنم برم توی شرکت. اگر دوست دارید، من نمیگم همه باید برن تو شرکت، یه نفر تو مغازه بیشتر حال میکنه. من نمیتونستم اینقدر سر پا وایسم، اینقدر با مشتری حرف بزنم و توی مغازه ها هم اکثرا تو شغل کژوال داری، فول تایم نداری که مثلا من خب کژوال بودم، کار دائم نداشتم که همش بهم شیفت بدن، آخر هفته هم بعد کار میکردم. کلا فکر کردم که آفیس سر و صاحب دارتره و یکم سبکتره، فرهنگ کالچر بهتری داره و این داستانا. پس یکی تو یه سال میتونه به این اعتماد به نفس برسه که شغل بهتر بگیره. یه نفر ترجیح میده درس بخونه، در کنار درست بره مثلا تو مغازه کار کنه. یه نفر ترجیح میده اصلا از اول من نه مغازه نمیرم، من از اول برم تو شرکت فلان کار کنم. بستگی به خودتون داره. توی استرالیا هم کسی از کسی بالاتر نیست. کسی تو مغازه کار میکنه نه شأن اجتماعی نداره، اونی که تو شرکت نمیدونم فلانه. همه یه سطح درآمد مثل هم دارن. من شاید درآمدم تو مغازه با درآمدم توی این آفیس یکیه، هیچ فرقی مثلا نمیکنه. یعنی مثلا مغازه هم بودم همینو میگرفتم، تا این آفیس هم بودم تو همین پوزیشن همینو میگیرم. میگم جمع و جور کنین خودتون رو، اعتماد به نفستون رو تقویت کنین، خودتون رو با هیچ کی مقایسه نکنید، با هیچ کسی خودتون رو بعد مهاجرت مقایسه نکنید. اگر اومدین ناامیدین، خسته این تو این شرایط ایران، نمیدونم کسی رو نداری، حالتون بده، حق بدین به خودتون بگید آره من مهاجرت کردم، سختی کشیدم، ایرادی نداره اگه حالم خوب نیست، ولی پا میشم میسازم، خودم رو جمع جور میکنم. نگاه کن فلانی تونست، نگاه کن منم میتونم. اصلا نتونستم برای هیچ کسی بعد از مهاجرت معنی نداره. مهاجرت با اینکه خیلی سخته ولی یه فرصت برای همه میتونن رشد کنن. بعد من بهتون قول میدم، این جمله منو از من داشته باشید، اگر کسی بعد از مهاجرت به جایی نرسید، موفق نشد و نتونست، تقصیر خودشه. چون اینجا برای همه چیز هست، فقط کافیه بری و به دستش بیاری. کسی جلوی پای شما سنگ نمیندازه، کسی شما رو اذیت نمیکنه، کسی شما رو قضاوت نمیکنه. اینجا همه بهتون کمک میکنن، دستتون رو میگیرن، بهتون یاد میدن. دوره های رایگان هست، میتونی بری دانشگاه درس بخونی، درست که تموم شد پول دانشگاهتو بعد از اینکه کار پیدا کردی از حقوقت بردارن. یه سری آدمایی که میان با ویزا با پی آر میان، دوره‌های رایگان هست، برو پرستاری بخون، 1 سال 2 سال پرستاری بخون، برو پرستار شو تو بیمارستان، کار دائمی پیدا کن. کسی که میاد و نمیتونه و ناله میکنه مشکل از خودشه. اگه ایران هم بود همین شرایط بود، اگه هر جای دنیای دیگه هم بره همینه. چون آماده است که قرب بزنه، آماده است که بگه نمیگه من نتونستم، میگه اونجا بد بود، میگه وای مهاجرت فلانه. این مسیریه که قدیمی ترها از ما اومدن رفتن، به همه چیز رسیدن، زندگی خیلی خوبی دارن. اگه ازش استفاده کردین شما هم مثل اونا میشین. اگه نه فکر کردین که خواستین قور بزنین، بهونه بیارین، که بهونه واسه همه کار نکردن هست تا صبح قیامت. حالا در آخر اگر که میخواین با توجه به شرایطتون وارد مغازه بشین، برین شغل فروشندگی رو بگیرین، میخواین رزومه‌ای که من باهاش کار کردم، یعنی رفتم گفتم اینا رو دارم، من این آدم هستم، رزومه ریتیل براتون، ریتیل که میشه فروشندگی، حالا اگه نمیدونین براتون بفرستم، یه نگاهی با رزومه من بندازین، من اطلاعات شخصی ما برمیدارم، فرمت کلیشو براتون میفرستم. اگرم میخواین رزومه ادمینمو براتون بفرستم، فقط میتونم براتون جفتشو بفرستم. حالا بهم بگید که کدومو میخواین، کامنت بذارین، ایمیلتون رو برای من بنویسین و بنویسید که میخواین کار اداری پیدا کنین. من نمونه رزومه خودم رو بهتون بدم، چون خب من خیلی سرچ کردم که توی استرالیا ادمین چه چیزایی باید تو رزومش باشه، هم خلاصه باشه، همون فرمت رو براتون بفرستم، هم رزومه‌ای که باهاش کار فروشندگی پیدا کردم. ببینید، یه ایده‌ای داشته باشید، ازش استفاده کنید. فقط بر من ایمیل بزنید. اگه هر سوال دیگه هم دارید من توی این ویدیو کاور نکردم و راجبش صحبت نکردم، سوالتون هم برام بنویسید. تک تک کامنت ها رو میخونم خودم و پدرام و بهتون جواب میدیم. و در آخر امیدوارم که مسیر مهاجرت براتون خیلی خوب پیش بره و این چیزی دست خودتونه. میتونید خوب پیش ببرید، میتونید خوب پیش نبرید. امیدوارم که حرفمو به درتون بخوره. میبینم که خیلی انرژی میگیرید، میاد کامنت میذارین حالم خوب شد، کمکم کردی، انرژی گرفتم، منم میرم شروع میکنم. امیدوارم که این اتفاق بیفته. امیدوارم 4 نفرم از این ویدیو
که حالا فکر میکنن کار پیدا نمیکنن، وای چقدر سخته، چه رقابتیه، من نمیتونم و اینا، با این ویدیو بتونن به خودشون بیان، حالشون خوب بشه و برن بهترین شغلا رو بگیرن. مراقب خودتون باشین. مرسی که تا این آخر ویدیو اومدین. خیلی دوستتون دارم. تا ویدیوی بعدی.